بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که کیس 868 که عبارت از Infective endocarditis می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق فیسبوک، یوتیوب و وبسایت دکتران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که این کیس جالب مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. تاریخچه و سبب مراجعه مریض بر ما حکایه میکنه که یک مریض میانه سال 50 ساله می باشه نزد شما به امرجنسی روم آورده میشه همراه با تب و تغییرات حالت شعوری از 2 روز به این طرف. قرار حکایه پسر مریض از 2 روز به این طرف نزد مریض تبهای بلند و تغییرات حالت شعوری که همراه با عرق و لرزه می باشه نزد مریض پیدا شده می باشه. مریض به سوالات به درستی جواب نمی گوید. مریض به شفاخانه میارن اما مریض قبول نمی کنه. مریض از کدام سردردی، سرچرخی، دردهای صدری، دردهای بطنی شاکی نمی باشه. از نقطه نظر پس مدیکال هیستوری مریض سابقه هایپرتنشن و هایپرلیپیدیمیا می داشته باشه. از نقطه نظر سرجیکال هیستوری، فامیلی هیستوری، سوشال هیستوری و الرژی انریمارکبل می باشه. ادویه‌ای که مریض در خانه استفاده میکنه شامل اسپرین، متاپرولول، رامیپریل و زوکور می باشه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص میانه سال می باشه در کدام حالت دسترس قرار نداره. وایتال ساین مریض، فشار خون مریض 90 بر 50 پایین، رستینگ تاکیکاردیا و تاکیپنیا می داشته باشه. تمپریچر مریض 103.1 دیگری فارنهایت می باشه. بقیه معاینات فیزیکی در نزد مریض انریمارکبل می باشه. از نقطه نظر معاینات لابراتواری در سی بی سی مریض یک گلوکوسیتوز 10,000 همچون نیوتروفیلیک و 15% بندیمیا می داشته باشه. بی ام پی مریض در نزد مریض بیون و کراتین مریض بلند بوده، یعنی مریض اکیوت رینال فیلر، های ناین گپ متابولیک اسیدوسیس و همچنان لیور فانکشن تست مریض بلند می باشه. از نقطه نظر ارتریال بلاد گاس مریض نورمال پی اچ، های گریدین هایپاکسیمیا، همچنان از نقطه نظر اسید بیس امبالانس نورمال پی اچ، رسپیراتوری الکالوز و های ناین گپ متابولیک اسیدوسیس می داشته باشه. یورین انالیسیس انریمارکبل می باشه. چست اکسری مریض انریمارکبل بوده در تشخیص شما کمک نمی کنه. الکتروکاردیوگرام مریض ساینس تاکیکاردیا، لفت اتریال انلارجمنت، لفت ونتریکولار هایپرتروفی در تشخیص شما کمک نمی کنه. اسسمنت و پلان دکتر جوان ما در امرجنسی روم، البته مریض 56 ساله نزد شما به امرجنسی روم مراجعه میکنه همراه با تب و تغییرات حالت شعوری. البته در این وقت نزد مریض تشخیص سپسیس صورت میگیره، اوریجن انفکشن معلوم نمی باشه. همچنان مریض اکیوت کیدنی اینجوری، های ناین گپ متابولیک اسیدوس و رسپیراتوری الکالوسیس می داشته باشه. البته در این وقت نزد مریض 1 لیتر بولوس نامسلین بر مریض داده شده، متعاقبا نامسلین 100 ml در 1 ساعت نزد مریض چالان می گرده. همچنان نزد مریض کدنی اولتراساوند، یورین تاکس سکرین، بلاد کلچر، یورین کلچر فرستاده میشه. انتیبیوتیک زوسین نزد مریض چالان میگرده. همچنان نزد مریض 2 میلی گرم اتیوان پی آر ان توصیه میگردد.
البته در اینجا چون مریض سپسیس سندروم می داشته باشه و اوریجن انفکشن معلوم نمی باشه، بناهن نزد مریض کت اسکن هیچ صورت گرفته متعاقبا LP نزد مریض انجام میشه که البته unremarkable می باشه. البته در این وقت ترانس توراسیک اکوکاردیوگرام صورت میگیره و در اونجا نشان میده که possible vegetation در aortic valve و aortic regurgitation نزد مریض دیده شده میتونه. همچنان در اینجا بلاد کلچر نتیجهش برمیگرده پازیتیو برای گرام پازیتیو کوکسای انچین می باشه. همچنان اتندینگ در این وقت ترانس ازوفیگل اکوکاردیوگرام نزد مریض توصیه میکنه. در این وقت نزد مریض انفکشن دیزیز کانسلتیشن گرفته میشه. البته بلاد کلچر استریپ دیسگالاکتیا نشان میده. البته انفکشن دیزیز انتیبیوتیک سیفتریاکسون 2 گرم IVP و Q12 آور و همچنان نزد مریض وانکومایسین و جنتامایسین هم شروع میگرده. البته ترانس ازوفیگل اکوکاردیوگرام نزد مریض توصیه میگرده. همچنان بلاد کلچر باید روز بعدی دوباره تکرار گردد. بعدها نزد مریض ترانس ازوفیگل اکوکاردیوگرام صورت میگیره، نشان میده سویر اورتیک ریگورجیتیشن و همچنان اورتیک والو ویجیتیشن در نزد مریض دیده میشه. البته در این وقت وضع عمومی مریض فوق العاده خراب میشه، پولمونری اودیما و یا هارت فیلر نزد مریض پیدا میگرده. همچنان مریض اکیوت رینال فیلر هم می داشته باشه. بناهن مریض به سرجیکل یونیت ترانسفر میکنن برای پاسیبل اورتیک والو ریپلیسمنت. البته توراسیک سرجن در نزد مریض ریکانسترکشن لیفت ونتریکولار اوتفلو ترک انجام میده، یعنی قسمت پراکسیمال اسندینگ اورتا امرا با اورتیک والو ریپلیس میگرده. البته بعدها مریض آیسته آیسته وضعش بهبود میافه. معاینات لابراتوری بعدها نزد مریض دوباره تکرار میگرده. قسمی که شما میبینین بیوین و کراتین مریض به طرف نرمال شدن بر میگرده. همچنان اسید بیس امبالانس نزد مریض هم امپروو میکنه. غیره که دکتر جوان ما درباره انفکتیو اندوکاردایتس بر ما جمع آوری کرده قرار ذیل می باشه. تعریف انفکتیو اندوکاردایتس عبارت از التهابات میکروبی اندوکاردیم می باشه که اکثرا والوها و بعضا در سپتال دفکت و کوردا تندنی هم دیده شده میتونه. از نقطه نظر کلاسیفیکیشن based on presentation یعنی acute, subacute و کرونیک، همچنان based on organism، همچنان based on native valve versus prosthetic valve کلاسیفای می گردد. پاتوجنسیس انفکتیو اندوکاردایتس باید به خاطرتان باشه که تغییرات سطح اندوکاردیم و یا والو میتونه باعث دیپوزیشن فایبرین، پلیتلیت و باکتریا گردد که البته دیپوزیشن فایبرین میتونه که باعث پروتکشن مایکرو ارگانیزم هم گردد. همچنان همودینامیک فاکتور یعنی توربولن و های فلو برای تشکل انفکتیو اندوکاردایتس مهم می باشه، یعنی کلونایزیشن باکتریا بیشتر در های داینامیک ایریا مثل استناتیک والو و ونتریکولار سپتال دفکت دیده شده میتونه. در نقاطی که کمتر توربولن فلو وجود داشته باشه کمتر انفکتیو اندوکاردایتس دیده میشه. باید به خاطر داشته باشین که باکتریمیای موقتی در اثنای برس کردن دندانها پروسیجرهایی که توسط دنتست انجام میشه و همچنان اپر جی آی پروسیجر دیده شده میتونه. همچنان باید گفت که اورتیک والو نظر به مایترال والو بیشتر معروف میگرده. ویژیتیشن اورتیک والو بیشتر در ونتریکولار اسپکت والو ها دیده شده که میتونه باعث دیسفانکشن، پرفوریشن و حتی روت ابسس هم گردد. در مایترال والو باعث دیسفانکشن و رپچر کوردا تندنی میگرده که میتونه باعث عدم کفایی حاد قلبی گردد.
از نقطه نظر میکروبیولوژی استرپتوکوکسای ویردنس الفا ایمولیتیک استرپتوکوکسای بوویس که اسوسییشن امرای کلونی کارسینما می داشته باشه باعث اندوکاردایتس می گرده. همچنان انتروکوکسای فیکالس که متعاقب عملیات های GU و GI در نزد مریضا باکتری می دانه که باعث اندوکاردایتس گردد. باکتریمیای انتروکوکسای در حدود 10% اندوکاردایتس باعث می گرده. استافیلوکوکسای هم میتونه باعث اندوکاردایتس گرده. معمولا استاف اوریوس در نیتیو والف و کوآگولاس نگاتیو استافیلوکوکسای در پروستاتیک والف باعث اکیوت اندوکاردایتس می گرده. نادرن گرام نگاتیو باکتریا که شامل هست گروپ ایکولای کلپسیلا و سویدوموناس اوریجینوزا در مریضای IVDA و نایسیریا گونوریا نادرن باعث اندوکاردایتس گردیده میتونن. گروپ بعدی که باید به خاطر داشته باشین شامل فنگای، کیو فیور، کلامیدیا، بارتونلا و لیجنولا هم باعث اندوکاردایتس گردیده میتونه. البته از نقطه نظر سریریات و یا کلینیک معمولا مریضا امرا با تب، همچنان به اشتیایی، وزن کم کردن، خستگی، عرقهای شبانه، سفولهای قلبی، پتیکیای جلدی و کانجنکتیوا، اسپلینومگالی و مریضایی که رایت ساید اندوکاردایتس می داشته باشند امرا با سپتیک امبولای در ششها نزد شما مراجعه می کنه. البته در اینجا برای شما اوسلر نوت که عبارت از تندر سبکوتانیس نادول در دست ها می باشه، همچنان جین ویف لیژن که عبارت از نانتندر اریتوماتوس هیموریج معمولا در کف دست ها و پای ها و کانجنکتیوا دیده شده میتونه. معایناتی که معمولا در نزد مریضای اندوکاردایتس توصیه میگرده شامل بلاد کلچر، اکوکاردیوگرام که شامل ترانستوراسیک و ترانس ایزوفیگال اکوکاردیوگرام، همچنان نزد مریضا ESR و CRP روماتوید فاکتور هم فرستاده می شود. این سلاید که از اینترنت استفاده شده اوصاف تشخیصی اندوکاردایتس برای ما نشان میده که 2 major criteria و یا 1 major criteria و 3 minor criteria برای تشخیص اندوکاردایتس کفایت میکنه. major criteria شامل persistent positive blood culture و همچنان تغییرات ایکوکاردیوگرافی یعنی new aortic regurgitation و یا new valvular regurgitation و همچنان vegetation می باشه. تغییرات minor criteria شامل predisposing condition مثل injection drug abuser، turbulent embolic vascular phenomenon و همچنان immune phenomenon که شامل glomerulonephritis و روماتوید فاکتور می باشه. همچنان 1 blood culture positive در جمله minor criteria شامل می گرده. در قسمت اکوکاردیوگرام یکی عبارت از ترانستوراسیک اکوکاردیوگرام می باشه که به سهولت انجام شده، نان اینویزیو می باشه، اسپسیفیسیتیش معمولا 98% اما سنسیتیویتیش خوب نمی باشه. همچنان مریضایی که چاقی، COPD و چست وال دیفارمتی می داشته باشند نتایج قناعت بخش نمی دهه. بناهن در نزد از این مریضا از ترانس ایزوفیگال اکوکاردیوگرام که انویزیو پروسیجر بوده، سنسیتیویتی و اسپسیفیسیتیش بالاتر از 95% می باشه استفاده می گرده که البته نگاتیو پردیکتد والوی ترانس ایزوفیگال اکوکاردیوگرام در حدود 92% می باشه. اختلاطات اندوکاردایتس شامل کاردیاک کامپلیکیشن که میتونه باعث هارت فیلر، همچنان کاردیاک اریتمیا یعنی هارت بلاک و همچنان میتونه باعث پریکاردایتس و کاردیاک تمپونت گرده. اختلاطات عمده دوم شامل سیستمیک امبولای می باشه که مربوط سایز ویژیتیشن می باشه.
هر قدر که سایز ویجیتیشن بزرگ باشه، یعنی بالاتر از 10 mm و یا 1 سانتی متر باشه، با مو اندازه های ریسک امبولایزیشن می داشته باشه. متعاقب appropriate antibiotic ریسک امبولایزیشن در نزد از این مریضا کم می گردد. تداوی مریضای اندوکاردایتس انتی میکروبیال تریتمنت یعنی انتیبیوتیک هرچی زودتر به صورت مقدم پراپر انتیبیوتیک در نزد مریضا باید شروع گردد و کلچر مریضا هر روز باید تکرار گردد تا کلچر نگاتیو گردد. همچنان تداوی جراحی در نزد مریضایی که امرا با تداوی داخله جواب نمی گوید و یا کامپلیکیشن می داشته باشه معمولا توصیه می گردد. انتیبیوتیک برای مریضای اندوکاردایتس مربوط به ارگانیسم می باشه. به مریضایی که استرپتوکوکسای و یا انتروکوکسای بکتریمیا می داشته باشند باید MIC در نزد مریضا چک گردد. در نزد مریضا می تانین که از پنیسیلین پلس ماینس امینوگلایکوزاید و یا سیفتریاکسون الان و یا وانکومایسین پلس ماینس امینوگلایکوزاید استفاده کنید. به حس گروپ معمولا از سیفوتاکسیم و یا سیفتریاکسون استفاده کرده میتونین. مریضایی که بلد کلچرشان به استافیلوکوکسای مثبت می باشه در نیتیو والف معمولا از نفسیلین پلس ماینس امینوگلایکوزاید و یا وانکومایسین پلس ماینس امینوگلایکوزاید و ریفامپیسین استفاده کرده میتونین. مریضایی که استافیلوکوکسای می داشته باشند اما پروستاتیک والو انوالو می باشه در نزد از این مریضا هم میتونین که از نفسیلین پلس امینوگلایکوزاید پلس ریفامپیسین و وانکومایسین پلس امینوگلایکوزاید پلس ریفامپیسین استفاده نمایید. تداوی جراحی معمولا در مریضایی که کامپلیکیشن یعنی هارت فیلر، هارت بلاک، همچنان در نزد مریضایی که امرا با مدیکال تریتمنت جواب نمیگوید، همچنان لارج ویجیتیشن، ماجور امبولس توصیه میگردد. مورتالتی مریضای اندوکاردایتس مربوط ارگانیسم و کامپلیکیشن اندوکاردایتس می باشه. همچنان کوموربید کاندیشن، والولر ابسس و همچنان استفاده از کامبینیشن اف انتیبیوتیک و سرجری دلالت به پور پروگنوز از این مریضا میکنه. البته باید به خاطر داشته باشین مریضایی که عامل مرض ویریدنس استرپتوکوکسای و یا استرپ بوویس می باشه معمولا مورتالتی در نزد مریضا 4 تا 16%، انتروکوکسای 15 تا 25%، استاف اوریوس 25 تا 47%، کیو فیور به صورت اوریج در حدود 17%، سویدوموناس اوریجینوزا فنگل انتروباکتریاس بیشتر از 50%، اوورال مورتالتی در نزد مریضا در حدود 20 تا 25%، رایت ساید اندوکاردایتس در نزد مریضای IVD در حدود 10% مورتالتی می داشته باشه. باید گفت برای بیبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، پیشنهادات و همکاری تمام مسلکان عزیز ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان nasserouria@hotmail.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.